چی میخوای؟ چرا همش بهم زنگ میزنی؟ بیکاره همش به من زنگ میزنه. مامان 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 بیدار شدی؟ چی شده؟ سرم داره از درد میترکه. کی بیدار شدی؟ من که خیلی وقت بیدارم. داشتم درسامو میخوندم. آره باشه بیا اینجا سرمو ماساژ بده. چشم مامان جان. اخی الان سرتو ماساژ میدم. مامان یادتونه یه زمانی توی محل فقط چند نفر بودن که تلفن داشتن، اما الان همه تو دستشون یه گوشی هست؟ من دارم میگم سرم خیلی درد میکنه. اون وقت تو داری از قدیما حرف میزنی؟ نه بابا همینجوری میگم. یهو یاد بچگیام افتادم. یادتونه وقتی مامان بزرگ زنگ میزد شما میرفتین خونه همسایه تا باهاش حرف بزنین؟ اما کدوم همسایه بود؟ آها اما فیس بود. هنوزم همون شماره است یا عوضش کردن؟ برو اونور. دیوونه شدی پسر؟ مامان بزرگت خونه یه کامیارینا زنگ میزد. اونا هم این محلو ترک کردن و رفتن. خونه یه فیض نه قبلا تلفن داشت و نه الان. برو از اینجا برو. بس که حرف زدی سردردم بدتر شد. اما فیضینا تلفن ندارن؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.